به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام به همه حاضرین که از نقاط مختلف افغانستان و جهان روی خط زوم و فیسبوک با ما هستند. به وبینار امروز ما خوش آمدید. من زهره راسخ از مؤسسه گلوبال واچ گروپ همراه با همکارانم از واشنگتن با شما صحبت میکنم. میهمانان ما امروز جناب دکتر اکرم بابوری، متخصص امراض ریوی و مراقبت‌های جدی از شفاخانه جمیکا از نیویورک با ما هستند. همچنان محترمه مشگان حیدری، متخصص درمان تنفسی و رشته Respiratory Therapy از مرکز صحی کلاراماس از ایالت نیوجرسی با ما هستند. با تشکر فراوان از دکتر بابوری که با تلاش و علاقمندی خسته‌ناپذیر برای کمک به سکتور صحت در افغانستان و خصوص در چند ماه گذشته با وجود فشارهای کاری و رسیدن به هزاران مریض کووید 19 که در طول چند ماه در نیویورک داشتن، باز هم با علاقمندی و دلسوزی خاص مشغول رساندن اطلاعات جدید در مورد کووید 19 و دکتر افغانستان هستند و شب و روز در این قسمت زحمت میکشن. ما بار دوم از ازشون خواهش کردیم در برنامه ما اشتراک کنن و خوشحال هستیم که امروز همراه ما هستن و به سوالات شما جواب خواهیم گفت. همچنان خانم مشگان حیدری که با یک عشق و علاقه فراوان برای خدمت به وطن و هموطنان خود حاضر شدن که در این برنامه ما اشتراک بکنن. در شروع خانم حیدری یک پریزنتیشن دارن در مورد ونتیلیتر و استفاده از ونتیلیتر که به تعقیب صحبتشان دکتر سید بابوری صحبت خواهد کردن در مورد مختلف کووید 19 به شمول بعضی دوای جدیدی که در امریکا استفاده میشه و مسائل کوموربیدیتی که باعث وفیات و مرگ و میر یک عده مریضایی که به کووید 19 مبتلا میشن و امراض جانبی دارن در او صحبت خواهد کردن. و در اخیر ما در حدود 45 دقیقه یا نیم ساعته برای سوالات شما خواهد داشتیم که شما میتونین یا از طریق لایف یا چت باکس سوالاتتان را با ما شریک بسازید. با تشکر از همه شما میکروفون در اختیار خانم حیدری میگذارم که و پریزنتیشنشون شروع بکنن. خانم حیدری بفرمایید. صبح خیر. سلام علیکم هموطنان عزیز. خدا کنه همتون جور صحتمند باشین انشالله. اسم من مشگان حیدری است، از نیوجرسی امروز صحبت میکنم. topic امروز خودم در رشته respiratory therapy and also some ventilator use and also یگان equipment برای اکسیژن برای patients ما استفاده میکنم. دربارش یک کمک براتون دربارش گپ میزنیم. خدا کنه که همه چیز خوب پیش بره بخیر انشالله. So, again, we're going to be talking about ventilators, BiPAPs, and a little bit of information on COVID itself. So COVID illness is a virus that has been spreading worldwide. It is very highly contagious. With some patients, it really gets them really sick to the point where it could actually be fatal for them. Some of the people that are under more of a risk are some of the elderly patients and also people that have lung disease, heart disease. بسیار ببخشید مشگان جان، صدای مگه میشنین و شما به انگلیسی صحبت میکنین اگر به فارسی متوجه ممکن نبوده باشه. کووید ویروس یک illness است که چون در کل جهان سراسر جهان بر بسیار کلان پرابلم جور کردن. نفرایی که high risk می باشن، نفرایی که مثلا تکلیف قلبی دارن، تکلیف شش دارن، نفرایی که شکر دارن، کامپلیکیشنشون زیادتر می باشن چون نسبت به کسایی که چیز تکلیف نمی داشته باشن. چیزی کنم میتونه که خدا پروتکت کنه و spread از illness
prevent کنه. Social distancing is a must. Frequent hand washing, because droplets هوا تنفس چیز که انسان میکنه در هوا دراپلتش دیر میمانه. And because of that بسیار مهم است که social distancing کنیم. At least 6 feet یکی از دیگر دور باشیم چون که again the dropletش در هوا میمانه. Some of the different types of equipments که استفاده میکنیم especially for patients که COVID می داشته باشه از nasal cannula استفاده میکنیم از venti mask استفاده میکنیم non-rebreather masks high flows which is بسیار effective و بسیار کمک میکنه نفرایی که COVID-19 دارن. Also non-invasive CPAP و BiPAP استفاده میکنیم که همراه از CPAP و BiPAP variety of different masks استفاده میکنیم. I'll go over a little more in depth with those later. و ventilator و also nitrous oxide که زیاد کمک میکنم برای پیشنت ها چون که پیشنت ها که هست بسیار اکسیژنشان deprived هستن. اکسیژن بسیار ضرورت کار دارن چون که lung functionشان خوب نیست. It affects the lungs big time. This one is an example. یک example است که یکی از این ماشینا که ما خودمون در شفاخانه خود استفاده میکنیم. One of the ventilators به نام servo I نامشناسته. Again, very highly effective for those patients. One of the reasons why these patients need the ventilators and the oxygen, again, because ششاره بسیار افکت میکنن. این ماشینا اکسیژن کمک میکنن and also the ventilators oxygen برای patient ها it helps to oxygenate the patient و also carbon dioxide بیرون میکنه so that the patients are able to breathe better and easier. Some complications of the ventilator itself, pneumonia, بسیاری نفرها pneumonia میگیرن. لنگشان شاید damage شو از ventilators, شاید pneumothorax که یعنی لنگشان collapse کنه. Some of these patients will wind up with some of these complications. Different modes of ventilation که تقریبا چند different modes داره ventilations. نسبت به خود پیشنت که چقدر لنگشون کار میکنه یا کار نمیکنه. Some different modes of ventilations است بر پیشنت ها ما استفاده میکنیم در شفاخانه. These are some parameters که بر پیشنت ها ما بر ventilation استفاده میکنیم. Again, it goes individually patient to patient basis. These are some of the parameters که ما استفاده میکنیم بر پیشنت های خود. Again, oxygen بسیار یک چیز مهم است برای پیشنت های که کووید دارن چون که again they're very oxygen deprived. Along with the oxygen, PEEP is another بسیار مهم stuff that we use for our patients for to help recruit their lungs که اکسیژن بهتر استفاده کنن ازش. BiPAP, CPAP دوش non-invasive form of ventilation است که ما برای پیشنت خود امروز COVID-19 استفاده میکنیم. They're very, very helpful. One of the biggest things that I did want to mention امروز CPAP و BiPAP که HEPA filter بسیار بسیار مهم است که استفاده کنین چون که COVID-19 airborne است. You guys don't want to just leak out their air, whatever air that they're breathing out into the environment, especially بر همه شما دکترها, nurses, and anybody else that's going to be داخل بیرون میشه از اتاق همین پیشنت ها.
HEPA filter again is a must in usage with the BiPAPs and the CPAPs. بسیار مهم است. چون که filter میکنه a lot of those airborne pathogens. Contraindications یگانه چیز مهم که درباره non-invasive ventilation که بسیار مهم است، نفر که خودش inability که protect نمیتونه airway خوده، بسیار مهم است که بریزی پیشنت ها کوشش کنین که استفاده نکنین از CPAP and BiPAP، چون که اگر airway خودن protect کردن نتونن دور جان they could aspirate and it could become detrimental to them. Patient هایی که obviously respiratory or cardiac arrest داشته باشن، but از اونام it's not a good idea to use it on them. Reduced consciousness اگر pneumothorax داشته باشن خوب نیست که برای پیشنت ها استفاده کنیم. High flow nasal cannula is something that we've been using a lot in our hospitals. The good thing, چیز بسیار خوب و مهم درباره high flow nasal cannula است که patients humidification میکنن. Humidification بسیار مهم است چون که a lot of these patients اگر چیز نداشته باشه humidification, it helps with any dried up secretions that they might have, and also depending on که چقدر وقتی پیشنت ها می باشن ده مثلا ventilator or BiPAP, a lot of these patients اگر humidification استفاده نکنیم it dries up their mucosal membranes, so it's very important. And with the high flow humidification هم برشان provide میشه و heat هم برشان provide میشه, which is very important for these patients also. And also with the high flow, we could go as high as 60 liters per minute to oxygen liter flow برشان بدیم. To up to a certain point, the high flow, it even sort of kind of acts as a like CPAP machine to help blow off some of the CO2 up to a certain level. Thank you. I thank you all so much for your time. بسیار زیاد میبخشین بخش میخوام چون که داریم خوب نیست. I hope everything I said does become helpful, and if anybody has any questions, please feel free to ask. I thank you so much. تشکر یک جان زورا جان، تشکر یک جان دکتر صاحب for including me in this. Thank you so much. And Zura Jan, if you want to take over. تشکر مشگان جان. بسیار تشکر مشگان جان از لطفتان و از پرزنتیشنی که داشتین. یقینا که اگر سوال باشه حتما حاضرین در وقت سوال و جواب از شما سوال میپرسن با ما باش.